اسکندر، من نگران کارای رحیمم. هر لحظه ممکنه دردسر درست بکنه. آره امروز به منم گفت. چی؟ چی بهت گفت؟ هیچی، تو نمیخواد نگران باشی. از من چیزی رو پنهون نکن. هر چی هست بهم بگو. داشت تهدیدم میکرد که نمیذاره این اتفاق بیفته. اما تو نگران نباش، خودم درستش میکنم. تو برو چای درست کن، اینا رو میذارم اتاق.